برق تاجیک قطع انتقال برق را به تعمیر ربط داد. جای عوض‌کنی منصبداران با امضای رئیس جمهور. در تاجیکستان در نقطه‌های بلیط فروشی برای پرواز بلیط نمانده است. قرغیزستان معاش مرزبانانش را تا 3 برابر زیاد می‌کند. تاجیکستان چه؟ یک هفته اخیر در چندین منطقه تاجیکستان شبانه و روزانه از 4 تا 6 ساعت انتقال برق قطع می شود. نمایندگان شرکت برق تاجیک جاری شدن محدودیت انتقال برق را رد کرده به رسانه‌ها گفتند لیمیت جاری نشده است و برای ماه‌های آینده نیز لیمیت پیش بینی نشده است. به رادیو آزادی ناظرجان یادگاری سخنگوی شرکت برق تاجیک روز 3 اکتبر گفته است هیچ نوع لیمیت جاری نشده است. در ناحیه‌هایی که برق برای چند ساعت قطع می شود آن برای کارهای تعمیری در سیستم برق رسانی صورت می گیرد. با گفته او در برخی ناحیه‌ها زیر ایستگاه‌ها و سیمچوب‌ها را تعمیر می‌کنند و در برخی نواحی دیگر شاخه درختانی که به سیم‌ها می‌رسند می‌برند. از این رو برای چند ساعت انتقال برق قطع می‌شود. در تاجیکستان چند سال اخیر با وجود آنکه مقامات دعوا دارند لیمیت برق را از بین برده است، هر سال در فصل سرما ساکنان از قطع برق شکایت می‌کنند. مقامات نبود برق به خانه ساکنان را همیشه به کارهای تعمیری ربط می‌دهند. رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان دیروز 29 سپتامبر قرار درباره برکناری دلشاد اسمت‌الله زاده از وظیفه دیرکتور گنرالی جمعیت سهامی کشاده تاجیک ایر در رابطه با کار دیگر گذاشتن را امضا کرد. بنا به اطلاع خدمات مطبوعاتی رئیس جمهور با یک قرار دیگری حکومت پرویز شادمانزاده دیرکتور گنرالی شرکت هواپیمایی تاجیک ایر تعیین شد. شیرعلی گنجالزاده از وظیفه سردار خدمات دولتی نظارت و تنظیم در ساحه نقلیاتی وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان بنابر به کار دیگر گذاشتن آزاد کرده شده به جای او دلیر قربانزاده تعیین شد. همچنین با قرار حکومت شوکت بابازاده از وظیفه دیرکتور اگنتی صادرات نزد حکومت تاجیکستان آزاد کرده شد. این هم در حالی است که از این پیش رسانه‌ها خبر داده بودند شوکت بابازاده 2 هفته پیش بازداشت شده ضد او بر پایه بند 247 قسم 4 کدکس جنایی قلابی در حجم مخصوصاً کلان پرونده گشودند. شوکت بابازاده حالا در بازداشتگاه موقتی وزارت کارهای داخلی نگهداری شده پرونده‌اش را مفتشان دادستان کل تحقیق می‌کنند. پس از در روسیه اعلان شدن قسما سفربری هیئت ذخیره‌های حربی به ارتش از 21 سپتامبر نرخ بلیط هواپیما از روسیه به دیگر کشورها از جمله به تاجیکستان به مراتب بالا رفت. علاوه بر این چون اکثریت روسیه‌گی‌ها تاجیکستان را به صفت یک کشور ترانزیتی برای پرواز به دیگر دولت‌ها انتخاب کرده‌اند، نرخ بلیط‌های هواپیما از دوشنبه به دیگر کشورها نیز به طور نظررس بالا رفته به بعضی سمت‌های سرطرب بین‌المللی حتی بلیط یافتن غیر امکان است. در نقطه‌های بلیط فروشی بلیط‌های پرواز از دوشنبه به استانبول و دبی، میونخن، تاشکند و الماتا دیگر باقی نمانده است. در همین حال نشریه میدوزا درباره شمار شهروندان روسیه که عین زمان به کشورهای همسایه رفتند معلومات می‌دهد. درباره چقدر به تاجیکستان آمدن آنها معلومات دسترس نیست. خدمات مرزبانی کشور به رسانه‌ها در این خصوص معلومات مشخص نمی‌دهند، اما به این معلومات هم عیان است که بسیاری از شهروندان روسیه به تاجیکستان آمدند. رئیس دیوان وزیران قرغیزستان آقلبک جاپاروف روز 29 سپتامبر در ملاقات با ساکنان دهه مقصد ولایت بادکن گفت که ماهانه مرزبانان از 1 اکتبر امسال زیاد خواهد شد. با گفته او اگر سرجانت شرطنامه‌ای قبلا 16,000 سوم می‌گرفت، من بعد 32,000 سوم خواهد گرفت. آنهایی که در ناحیه لیلک و بادکن خدمت می‌کنند معاش بیشتر حدود 76,000 سومی میگیرند. خبری از 2 تا 3 برابر زیاد شدن معاش مرزبانان قرغیز در حالی است که در رسانه‌های تاجیکی پیشنهاد شده بود به سربازان و افسرانی که در سرحد تاجیکستان و قرغیزستان خدمت میکنند چون در منطقه‌های گرم امتیازهای مخصوص داده شود. در نشریه فرش با این پیشنهاد گفته شده بود که باید امتیاز به مرزبانان از خدمترسانی‌های طبی، کمونالی، تعلیم تا معاش آنها را فرا گیرد.
маоши онҳое ки дар сарҳади тоҷикистон бо қирғизистон хидмат мекунанд бояд 2 баробар зиёдтар аз дигарон бошад. онҳое ки захмӣ мешаванд аз табобат ба дигар имтиёзҳо бархурдор бошанд. ба фарзандони онҳое ки дар муноқиша фавтидаанд нафақаи махсус таъин карда шуда ба таҳсили ройгон дар донишгоҳҳои олӣ ва миёнаи махсуси касбии кишвар фаро гирифта шавад. то ба ҳол ба чунин пешниҳод аз ҷониби мақомоти тоҷикистон вокунише нашудааст.